شانس اینه که با در خاطرات امضا کردن خاطری چقدر میشه هم حاضر بیا هم در خاطرات امضا کنی هم با عمل ازدواج کنی هم شده رو اصلا تو نیرو سکو نیرو حقش رو خیلی به بهتر اسلامی طور دیدی به داخل دست رو بعد تو مونده خیلی زباید بشه اصلا خورد نگاهی توضیح قابل قبول نیست که رفتار تو مستعام بوتینو قبول نارا هر چقدر تحت فشار بود حق نانی کار بچردی خیلی زن برق زده؟ ها هی برق بزنه
زنزه آقای مونه فامیلم و اصلا نمیدونم هست چیزی برم این دوباره نقشه چی داشته بیام بزنم یه چیزی نگاه نه دوار دایمی من جواب میدونشونه که با فاصله باشه خوب چه بخوریم؟ الو سلام خوبی؟ ستاره مریم حالت خوبه؟ قربونت چی سلامت گیری؟ حالت خوب؟ چی قربونت برم ممنون مریم کوره میمونه ای؟ بله در خدمتم دوم پنده دوی میکنه فراست نو رو بسیار سه روز معمول اصلا پیشنه مال فراست نه دوش من هم میرو من نمونتون نه کنه دوشور بی؟ دوش من هم میرو و دستان خیلی نراحت به یکی پیشه ایگه چه؟ ایگه بنا ازت میکنه میخوام گوشه زینه جبه هستش گفتم به من اینه خب ولی دست نراحت میده دوش میره میگه من نمونتون خب در میره تعریفی را که بنا میخوام ازت میکنه نه اصلا نگو اون رسید چه با یوم قصد من ایخوان یه زن نام یه زنده به مدرسه مثلا من باش کولن کردم از حالش خودو بی زنم یست روزم نام برم مال نه نمیرو باش دست درک الو کجا سلامتی؟ دیگه فراسه نورونه بوده بود فراسه نورونه الو الو سلام فرار استوری خوبی حالت خوبه؟ سلامتی؟ چی کنی؟ حالت خوبه؟ بود بهتر آبی بود عمل کردین؟ نمایش عواش پرسیم دیگه هم زنگ زیان وقت منم شاید اصلا نونی فراست کنه ایست روز مال نمره همین آخرین بار خم خوش باید جر شدیم مچرای مثلا من طبعا در مال نیسته خب خب یه رد همزان در مول مو خریده پر شده هنه یه اون بار سیشه؟ نه ناراحت بکنم خب
دارم ها حالا یک راست دیدی اش بگو ما از روز میریم اصلا ما نونی کنه ما هیچ نکنه یه اتفاق سیش ورسه خدا دنیا تای ما اذیت کرده ها اونم نباسا خب باش دست در نکنه نه خیر طور نیست اصلا کاش نباید تا مثلش باش سلام برسون آمه خدا از اون وقت من کل فامیل ما پر کرده که به نام یه زینه سیر زینهش نام چطوریه به تدار میبود تامرم دنبالش میشه؟ هم بهش که خوش یاده تامرم همون شهر بیام دنبالش بگردیم نه ولی تو خوش جواب است خوش یاد خدا اون دوباره من فهمت چقدر خوب پشت من حرف زیاده کار کرده بود بودم هر چه روز سر جنده شد خوش یاد
چیه؟ سب که تا بیام. کیه اومد؟ بله؟ چی بازو؟ Umarım ben bu arada götürmüşü iyi. Sıralar günahını. Yok, sıralar. Mesela bir şey. بیشتر پیدا خیلی زمین سویلی خیلی. میشه یه توی بخواه نه دیگه من روزات همه دیدی نیری چه کنی به همه. حالا تو چه اونه ای رو؟ والا فهمه دستی نیست رضایت خواهد چی؟ چون به شکایت شده چرا میشه میگم اگر ایطوری بیرم بخوام همون روز اول به احمد رضایت کنم اول واقعا در حقم خیلی خوبی چه ولی به دست حالا به روزاتش بری با بینام با این صحبت کو و دفعه هم خیلی میرو. خب بینام اینقدر بس شدی بینام اونه چطور سرا. حالا نمونم که تو روزاتش بری اما خود در حقیقت خیلی به خوبی چه بیمو بیام و دردت قوانتی نوم بام. خونم حرفم همینه به خدا میخونم خیلی تلاش شدم خیلی به بینام گفتم رضایتش بده ولی بینام قبول میکنه که چون سن رضایتش بری بوش مریضه گناه داره لری بو بینام بیا باش صحبت کن باید صحبت کنم ولی فینه کنم بینام راضی رضایتش بری تا بیا سر یه ما بیره دونی چه در زندان خیلی گناه هم داره باش صحبت شدم بینامه ولی من خیلی دیم که احمد آزاد بود چون احمد در حق من خیلی خوب بود شیخ من دید که بو بیا اون چندی محمود تشنه و متنه وی نچه حالا من چردی شو زندان یه ماه اصلا خبر داری نزنجی خدا مفیدم و احمد خوش شرمنده یم دنونم منو احمد چه بدی چی بیویشد چی تو اشیدی احمد هیچ بدی من نچه بدی بینام خوب بدی وشه دنونم ایسا میخوام روزاتش بید خورم تا بیا به سرا بوش مریض تو خدا دوری چی بوش مریض بی نشه شدن سید نگه احمد خوش الان من التماستی کنم بیای تا روزاتش بید آزاد حالا تو به طبقه من حال من بشینی میخوام برای من بشینم اما یه روزاتی بهش بید فقط حالا تو روزاتش بید دانه خود یعنی گناه داره بخواه یعنی یه ماهی قد نوسیشی سوسی قد نرادم نه زنجی نه پیامی نه هیچی خوشم بریزه به یه خدا تو چند بار اومد تلگام بسه احمد بیایی گیری نه احمد دلی نبود اصلا بیلد نچی الان نبی شکایت چه الان بخواه اگه بگم دست بگیره همون روز اول عمل آزادی شدم خد هم حالا بود سکنم چون عمل خیلی در حقم خوب بشه حالا بشین تا بینام بیایی بینام الان اگه برای هم کورو نخواهی همین بشین تا بینام بیایی الان برای کورو بینام بینام رفتم خیابون یه چند تا کار داشتیم حالا میتونم و دفعی من بینام خیلی تو چی ترسم بیان روی مسکو دفعی چیزی چه همین حرف بزنم چی یا باشه میخوام همین من خود یعنی گم رضایتش بیتابه و سرا شام دست تو بینام پیدا چه دیده و میتهش الان ده گناه دارم زندان آزادش کنی تا هم بیای بیا برای سی خوش از سامونی بجره سر زندگیش چرا ما این کار تا بینام بیایی تو همه چی دست بینامه من هم خیلی باش صحبت شدم احمد
خیلی اما دردت اصلا بدی نچی چندی به دردت مو بیاوی چندی که به نام نبیدی چندی باد خوبی و چی که تو بروسی پولم داشته بود سومره چش زدن دینا دار بخواه احمد همون روز اول خوش اصلا نونست چیه خانواده این خواه خراب کنه تو یه زندگی تو خود باید به احمد بگید و احمد نگیری احمد هم واقعا تو نخواست در با ترتایلو مطابقی با فراشه احمد دیگر نچی اون روز خدا دیرین تو بلا واسم آوردی فراست تو همه تو من نهین تحت فشار همه بلا واسم آوردی درست خدا احمد با باز باز من احمد بخشی مطاب کول دیتو بی همه رهن بو بیا با زندگی چی تا یا ما بیشتر تیتو تو تا درست شد باتی چیزو به در هنش تو بینام ریچش از زندان دریش سیش از خدا من اصلا در ابو بینام مخمم سکن وقت حق بشیدم همه میام روز مثلا اگه احمد واقعا نبی واقعا آزاشی شدی با بینام حرفی زنی ری آزاشی که راسی میشی بود احمد با بینام حرف میزنم با خدا من همه جا تحت فشارم با بینام هم صحبتی کنم حتی از دوش اینقدر اعصابم خورد بی به عمر زمین مونه ازش تیر معاش هستم شیوه دست در نکنه ولی مو مایر ذاتی و کنم دا تامل منم بینام یا یه ترسو انو بیام سوده پیچی سنه چه یه شری برپا کنه
وقتی کنم بکنم نه خواهش کنم دست در نگیری خواست بپرسی تو زننده چش بس خانه طول خود بخورم نه برو چهار تا کوز خود بیادم نه بینام الان بیارم تو منتظر تا بینام بیا الان یاره گوشیش انه با چه زنیش بزنم فکرم زیاد چون گوشی نبود
خالی غریه چه دفت بزنه؟ فکر کنم بهنام بود. اومد؟ وقت نمیخواد. نه خواهشی که رو عدم کنم بهنام بکنم تیکه. بهنام سلام. سلام. خوبی؟ خوش شد. نه بابا خوشی؟ ببخش؟ خوبی سلام. چی؟ سلامت. من اون رو اینم روزان پروگرام جای روزان که اول دو خدیجه گفتم دست به نامه. خیلی اصلا خورده است دست محمد. درست است. هندسی دو دوش مارینی اون زمین بفروشیم و این فراستی واسه نامون با داخل روزی زندگی نی با چای بینم اجاره بینم. پیگاه نیست میشن دوید کن. ما میره که واسه نامون خواهی زینه دوم به متر من به فامیل زینه گرده. من یا خاله کردم سر 5 کرده که به نام نیخواب به نام زیش نیخواب بی‌احترامی کنه. دوش هم مارین موزیک زمینه بفروشیم تا زمین احسان خود احسان خورده بی اصلا. هم جمعه تنگای بیشتری احسان رو خوردی کنیم. ولی اما من یه روزاتی و خدیجه گم عمل بده تا بیا سرا. درست تام عمل کار خوبی نکرده عمل کار خوبی کرده. خدا به خاطر ما خدیجه خودش نمیشه عمل کرد دردش. ولی خدیجه ما خوش بود. ولی عمل کرد دردش خاطری. ولی روزاتش بری خدا نخواد هم زنده که چه بگم بیا تیک فرد تو سر زنده که تا هم بیای گوش مریض گناه داری. نه زنجی زنده ایچی نمیتونم تا سر وقتش. اونو کویرنه و کو زندانه. ایسومته توی روزات برش برین تا بیا بدر. به نظر من زیه. نه خدا یه ما بیشتر دینا دارم بخدا. من خدیجه تای سر التماس خدیجه شو گم دست تد. حالا چند تومری ریمه بجی روزاتی برش بری تا بیا سرا.
گناه دارد تو خیلی سر و زنده ایتی نمی‌دونم برای فستیوال خوش کنید که الان دوباره همه چیز به قبل بهتره نه با بی خدای خواست نیتونه و بیده خدیجه من دیزی نقابینه و من موافقی نه مثلا همین باست نشده به آقای خدیجه بس سنر قطعه همه چنه بوارشی جو بخاطر نانی عمل کردن در حقی خوبی چه تدیری بینی این خوبیه همش از روی نقشه بیه احساس نقشه نه شما چند بار خدیجه چند بار بگم نه نیانی رو نه یه نظام زندگی ما نو بود خب چند بار اون تی خوش خواست احمد برم نه احمد یاسر احمد نه کار خوبی نشده احمد همین سمه همین الان همه مثلا هر چی که اتفاق وارد همه کار احمد سام احمد صورت چی خب با سلام وارد نتیجه کار اساس کارده سرمایه برای خدیجه ایز نگیگم خدیجه نه اتباع زشت داره خدیجه این زشتی ناره میگم احمد اگر دی هم روش به خواستگاری پشتی در ماستوریه او که نیو خواستگاری ما الان همه بلا سیمان نیو نه ها نی بود اصلا در زنه پشت که من کی داره باز نکی خدیجه خاطر یعنی الان خیلی بگوید سه مثلا اون من کنم با این زینه کرم قلش چیه کرم بی خود چه خدیجه ایگم ده مدینه نیانی رو چقدر زینه که بخشی فرانسد بی کرم در ربایو در چیابی بخشم فقط احمد تو در هم خیلی خوبی که بنام اگه خدیجه چه خوبی که دارن خوبی که دارن در یه لحظه بگو همه کسی باوری نکنه تمامی همه جا اتباق قرآن علاوه اینه باید بکنی مقصدی تو جو تعمل خیلی در آره من اصلا کار به ایشان دارم همین خط نگم خدیجه بیشتر از تمامی به خدا مقصره هم مقصر نیستی؟ درخواست بلاغ امضا کردی اما چه با احمد ازدواج کنی زمینه و زمینه تو از یه من بدبخت شدی تو هیچ شادی نیست خدیجه متعدد فشار قلبم وقتی خاله تو یه چه فشاری؟ فشار تنگی فشار تنگی که با درخواست بلاغ امضا کردن کار کنی و زوری کار بچه باید کرمو الان علتی که بچه دیو زندان ایگام خدیجه این فشارتون چقدر میشه هم حاضر بیا هم درخواست بلاغ امضا کنی هم با احمد ازدواج کنی هم زنده سازمانی رو تمامی توصیف رمزید ایگام بینام از اون طرف اصلا تو اصلا قابل قبول نیستم میتونی حرف میکنم میتونی حرف کنم نه من میخوام رضایت نیلو اصلا رضایت نیام هیچ رضایت نیام الان در حقی احمد خیلی بد خوبی با همین الان میتونن رابطه مغز خراب بینه همه کار عمل الان خیلی رضایتی و نیرو اصلا رضایت نیام خدیجه بس احمد بیا و سرا دستشان زندگی تونه نه یا حواسی رو به مونتش نار شیخ ایره و سال یا اصلا باش باش نی بدو هیچ رضایت در کار نیست نه اصلا برای نیست رضایت نیام اصلا یعنی بیام التماس نه اصلا التماس نیخوام تو دیگه نیخوام هیچ التماس نیخوام نه هیچ التماس نیخوام بعد نه احمد بیا و سرا نیلو سکو نیلو حقش با خیلی به تام اسلامی هیچ ولی نیلی بدو سکو بعد دو ده زنون و احمد زنون و تبدی لته چی احمد در حق خدیجه خیلی خوبی خدیجه جا بخاطرمون خوش به رضایتی باشه با بینا صحبت کن با بینا حرف بزن ایمینی زگه تو داری شاید همون روز شاید بینی که من سپی شاید درمان جدا خب من بگم و بگیرم و من همون شما تایی بود بیکار بکرم چه باوتونه نواتت فشار حالا میخوام وسیله آقا میگم رضایت من نیام به نام تراشر یا موش چرا بزن یا کارش میسی چه نیگو چه حساب کرمون ایتراشه به نام زشت سرزا این زشتی نار خدیجه همش تحصیلت نگم هیچ توضیح هر چند توضیح اصلا این کار میفهمم اصلا به کار شما کار زنده نه اصلا امنه باید بیاد کار این آرام میخوام بودم که سی کاری کنیم هیچ زشتی نار خدیجه آبروی من به ایکی من رفته نه خیلی بعد میخوام ببرم بیارم لباس آبلش کنم بعد لباس آبلش کنم خدیجه بسرا یعنیش احمد در حقیقت چه خدیجه تمام شو با پس
سیت همه بسته میخوام بسته ساعت 9 همه توی دیگام اینو است میخوای بفهمی اینه زنده من خیلی کنستی باید بنام میگه که عمل تو در راحتی نباد این بخشی خوبی این همه به نقشه بیان بنام به هر حال نقشه بیا هر تیبی عمل و محافظت چه بیم داخل کل بعد حتی تا حد مرگم رفتم اگه عمل بیچه به محافظت چه یعنی به الان کولی بیرون خدای دونسته هم تو بلای بسر میبو ای عمل نبیره الانم ده هر بار چه مستی توضیح دوم هر بار خیلی زبان بشه اصلا خورد نگاه هیچ توضیح قابل قبول نیست که رفتار تو مستعام بوتینو کم میخوام توضیح نگو قبول نارا هر چقدر تحت فشار بود حق نانی کالا بچردی خیلی بنام سیکون یه لحظه سب کن خطا بذار جایمون از یه طرف تنه میخوام اصلا میتونم تنه جا خود من همه سمانه بیام من سمانه بیام اینو حواست تو چرد مثلا زندونیم چی نلش بودم دنبالت بگردم تا وقت هونه از یه طرف ده به اون اومه برداشت بردم از طرف دیگه احمد آوردن مجبورم چردن خواستی گفتم هیچ خواستگاری قابل همسه که خیلی از طرف دیگه همون احمد طوری که وکر آمود جواب رده بابا احمد جواب رده دیگه چطوری؟ هیچ کار نکردی اصلا کار کسی او در اصلا تو گوش نه تو گوش نه یه لحظه اصلا او در ببینی کارت اصلا همش یه همه اتفاقا دعا که راد بگینه همه بوخشم بتونم سر آزاده بود بنام بخششش واقعه من فقط بعد گفتم عمل رحمم خوبی هم چه عمل واقعا همه لذیت چنانم بی فقط کمتر استده میاده بسته ده همش عمد اگه همه خیلی بره همسش بدش طرف شب دوی منه طرف گویت زمینه فروته طرف هم دوی عملی ها طرف همش با اونه نیستن اگه بخواستم دشماسامه داخل کلبه و کمتر اسم بیا خدیده کمتر همه عمده سبا دیگم بنام خب بازده نه هیچ بیخوام بگی هیچ بیخوام بگی ده هیچ بیخوام بگی اصلا خدیجه همش هی عمل هیو یه بارم که وقتا و پیز زنده خمو بود